سلام بچه ها، چطوری؟ خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از ماینکرافت. امروز اومدیم ماینکرافت، اما بگی حدس بزنید چی؟ همونطور که از حالا تامنیل و تایتل متوجه شدین، مقایسه ماینکرافت بدون شیدر یا با شیدر. خب اگر از اینجور ویدیو سبک آموزشی خواستید حتما این ویدیو رو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید، زنگولش هم بزنید. بریم سراغ ویدیو. Let's go. خب بچه‌ها، ما قصدمون یعنی میخوایم یه چند تا چیزی رو این هم کریتیو ساختم، ولی خوب اول میخوام FPS ها رو نشونتون بدم. خب حالا بعدا اونجا رو میرم نشون بدم. اول اینکه کدوم به درد سروایول میخوره، کدوم به درد هاردکور، کدوم به درد بدوارز. خب که اینو قشنگ میخوام بهتون بگم. بچه ها نگاه بستگی به سیستمتون داره. اول اگر سیستمتون میکشه شیدر بندازین کوالیتی کارتون بره بالاتر. اگر نمیکشه خب منطقیه که مثلا شیدر نندازیم. حالا ما یه بلاک برداریم یکم. خب اگر حالا بکشه که بدوارز بنازن نه، چون بعضی ها بدوارز شرطی میرن و به دردشون نمیخواد. مثلا به بازین و اینو به خاطر شیدر لگ یه ثانیه حتی ممکنه بمیرین، نمیارزه. خب ولی اگر این که بخواین برای سروایول بزنید، سروایول رو به نظر من قشنگ میشه. ولی هاردکور نه، هاردکور هم خب میفهمید که حالا یه لحظه یه لگ ممکنه بمیرید. حالا FPS ها تو کدوم بهتره؟ حالا من بعدا شیدر وقتی زدم دوباره توضیح میدم. خب FPS این بذارید نگاه کنید. FPS حالا براتون علامت 140 130 هم 140 تقریبا. حالا برای کسی که مثلا سیستمش قوی تره حتی بیشتر هم میشه. خب اگر شیدر بزنید سیستمتون بکشه که هیچی راحت میره. سیستمتون یک کم بعضی وقت لگ میده. الان مثلا برای سیستم من یک کم لگ میده ولی میکشه یعنی. خب بعد مسئله دوم این است که اگر سیستمتون نکشه و حالا چی بهش میگن شیدر بزنید، ممکنه سیستمتون حتی به حالا ممکنه اتفاقای بدی بیفته برای سیستمتون که ممکنه سیستمتون ازش صبر کن. چرا نمیشه؟ حالا هرچی بلند نیستم، خیلی ببخشید و همین دیگه. ولی اگر سیستمتون میکشه برای کوالیتی کارتون شیدر بزنید خیلی بهتره. یعنی از کیفیتی که از این کیفیت یک کاری میکنه آجی اصلا انگار نگم ماینکرافت و خیلی حال میده آجی با شیدر بازی کردن. و حالا اگه سیستمتون میکشه که واقعا بزنید خیلی هم باله. اگرم نه حالا شیدرهای متوسط هم هستش ولی مثلا خیلی کیفیتش به اون کیفیت نمیرسه. حالا بستگی خودتون هم داره. الان من این شیدر رو میزنم. خب بچه ها الان این شیدر ما حاجی قشنگ کیفیت حاجی ببینید چی بود چی شد. ماینکرافت باشه مثل اینکه نباشه، مثلا انگار ماینکرافت فست میتونم بلند میتونم. ولی خب حاجی اصلا این شیدر رو ببینید. الان من موارفیک همه چی روشنه داره، فن و همه چی در کار است. خب الان میبینید که حاجی خدایی کوالیتی کار رو ببینید خیلی قشنگ شده. خب خیلی قشنگ شده، میتونم بگم حاجی پشمام. اصلا انگار شب رو ببینیم
غروب خورشید. این از این. خب الان FPS من الان حالا براتون میزنم فلش میزنم الان 90 که خدای یه 60 FPS افت کرده ولی میکشه. خب یعنی من میتونم براتون حالا لایو استریم و هاردکور و اینا با شیدر بذارم حالا اگه خواستیدم بگید. ولی خب بچه اومدیم و رفتیم روزش کردیم و اومدیم. خب یادتون یعنی کیفیت این سیستم تو بکشه حتی میتونه هاردکور اینا هم با حالا شیدر بازی میکنه که خیلی خفنه. بعضی از شیدر هستن که کار اصلا راه میندازن، یعنی منظورم از کار راه انداختن میتونه چیه؟ یعنی شما مشهد وسط بگیره نور میده و واقعا هم اینطور هست. خب و کیفیت رو از این اون رو میکنه، یعنی کیفیت رو چی؟ فکر کن چی بود چی شد. اصلا شما کیفیت رو نگاه بکنید یه جوری میشه اصلا آدم دلش بخواد مایکرافت 24 ساعت پلی بده. خب این از این که بگم الان مثلا تو ایونتوری میریم حالا تورچ برمیداریم یا اون نور میده. نگاه الان اینجوری الان نور میده و واقعا هم نور میده. الان مثلا شیدری که من انتخاب کردم نور میده. حالا الان مثلا اینجوری دست بگیرم اینجوری میشه. نگاه الان من نور میده. مثلا دیگه برای حالا مایو اینا نمیخواد دو سه تا استک حالا تورچ ببری بزنی هر جا راحت میتونی تورچ دستت بگیری و بری و خیلی چیز خفنیه. واه کوالیتی رو بگیر بگیر دادا خیلی خفنه و میتونم بگم که خیلی آجو شیدر قشنگه. سیستم تو میکش بزنی FPS هم بسیار به سیستمتون داره. بعضی ها حالا بسیار به خودتون هم داره که راحت ترین یا نه. به نظر من بدوارد رو با شیدر نرید. هاردکور سروایوال رو برید اگر سیستمتون میکشه. هاردکور رو بسیار به FPS تون اگه میکشه برید، اگه نمیکشه نرید. و اگر خواستید که بچه ها حالا آموزش آوردن اسکین، حالا این اسکین من نیست. خب من اسکینم نمیفهمم چرا نمیمونه ولی بلدم بیارم. اگر خواستین آموزش اسکین آوردن تو تیلانچر رو بهتون رو یاد بدم یا آموزش شیدر انداختم و اسم شیدر رو بگم لایک های این ویدیو رو به بالای چقدر بگم خوبه؟ به بالای 50 تا خوبه. حالا اگر رسید فکر نکنم هم برسه ولی اگه به بالای حالا 50 تا رسید که فکر نکنم برسه اون هر دوتاشو تو یه ویدیو میذارم براتون که راحت تر باشید. و همین دیگه. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما این ویدیو رو لایک بکنید، چند سابسکرایب بزنید، بزنید تا یه ویدیو دیگه. فعلا خداحافظ.